طرفدار حقوق زن و مرد کاری به این داستان نمیخوام واردش بشیم، ولی این مدل صحبت کردن ها با آقایونی که توی این برنامه و تازه اومدن و شما اصلا هیچ شناختی به ایشون ندارید، این نوع صحبت کردن های جالبی نیست. مثلا توی قسمت های قسمت اول برنامه بود، نوع صحبتی که با علی میشود اصلا جالب نبود به عنوان کسی که تازه وارد اومده و من احساس میکنم که حالا بعدا راجع به کاراکتر علی هم صحبت میکنیم، احساس میکنم که حالا یا شناخت قبلی بوده که باهاش اینجوری صحبت میکردن یا اصلا علی اون نوع صحبت بقیه باهاش باعث شد که یه دفعه اینجوری حمله کنه توی صحبتش و شمشیر رو از رو بزنه با بقیه آدمای اونجا. حالا درود و سلام به همراهای همیشگی کانال نوت فیلم. خیلی خوش اومدین و اینکه خیلی خیلی دلم براتون تنگ شده. به خودم قول دادم که بتونم اون لحن نقد فیلم رو فراموش کنم و یکم خودمونی تر با هم دیگه صحبت کنم. حالا من کم کم بهتر میشم، این کامنت نذارین که خودمونی تر باشه و اینا، من حالا کم کم بهتر میشم. خب همینجوری که از بک‌گراند من میبینید دیگه مشخصه که من راجع به چی میخوام صحبت کنم. راجع به یک برنامه‌ای که خیلی به نفع آدم‌هایی که ادای روشنفکرا رو در میارن که این برنامه رو اصلا دنبال نکنن و نبینن، ولی یه سری هم هستن میگن نمیبینیم ولی میبینن. ما با اونا کاری نداریم، ما با اونایی میبینیم که هر چیزی رو دوست دارن برای تجربه هم که شده ببینن. ما گاردی به هیچ چیزی و هیچ برنامه‌ای نداریم. یعنی من خودم به شخصه آدمی هستم که اگر چیزی بتونه به من تجربه‌ای بده و چیزی به من یاد بده، من نسبت بهش گارد ندارم. حالا این برنامه ایران پر بشه، ترکیه پر بشه، هر جای دنیا که باشه. خب دیگه همین. چرا من همش آخرم؟ مشکلتون با من چیه؟ خودت من منتظر خرشم اینا چیدن و به خاطر همین حرفش حالا این انتخابات نمیتونیم اون اول بفهمیم ما. خب حمایتگر الان مرسی قربونت. ماروخ هم عزیزم خوشبختم ازشی. ماروخ هم خوشبختم. سلام، من تناز کمال. سلام. برنامه عشق ابدی با اجرای خانم پرستو صالحی. من هیچ وقت فن خانم صالحی نبودم، نه زمانی که ایشون ایران بودن، نه زمانی که رفتن و سالهاست که خب الان پیجشون هم میلیونیه میدونیم. من هیچ وقت توی ایران بازی خوب و درخشانی از ایشون ندیدم، یعنی توی کار خوب و درخشانی از ایشون نبودن. به خاطر همین من فکر میکنم که شاید استعدادشون دیده نشده یا به عنوان بازیگر خاص و خوبی برای من نبودن. و اما بریم اول من شروع میکنم از خود ایده عشق ابدی که دیگه هممون میدونیم که ایده بکر و نابی نیست، کپی برداری پشت کپی برداری، یعنی از یک برنامه امریکایی یا انگلیسی و بعدش ترکیش و ورژن‌های مختلف دیگه‌اش هم توی kişilerهای دیگه sahte şud. Malumunuz yine hayırlı bir iş için buradayız. Aşk, sevgi ve insana dair konuşulacak ne varsa çok güzelsiniz. خوش geldin. و الانم فکر خوبی بود، ولی این فکر قشنگی بود که ورژن ایرانیش هم ساخته شد، چون من خودم تیکه های از ورژن ترکیش رو دیده بودم و با خودم میگفتم چقدر جالب میشد که اگر این برنامه توی ایران هم درست میشد با دختر پسرای ایرانی. البته بازم فکر میکنم که دختر پسرایی که جوانایی که توی ایرانن، من این احساس رو میکنم که یه جاهای لولشون به لحاظ تجربه و شخصیت از بچه هایی که این طرف آبن بیشتر حتی میتونه باشه. یعنی اون تیپ و اون، البته بچه‌هایی که توی این برنامه واقعا همشون تیپ‌های خوبی دارن و تیپ‌های مد روزی دارن، اما احساس می‌کنم که تازه دختر پسرای توی ایران خیلی بهتر از این هم هستن. به هر حال این برنامه ساخته شد و ایدهش ایده بکری نبود، اما فکر این که این برنامه رو بسازن فکر خیلی خوبی بود و پولسازه. همینجور که الان ویوهاشو داریم توی یوتیوب میبینیم که کم درآمدی نداره. ما حساب کردیم تا الان که هنوز اونجوری شناخته نشده، هنوز اونجوری که باید ویو نخورده، تقریبا میشه گفت ماهی 1 میلیون لیر داره به پول ترکیه ایشون از راه یوتیوب در میاره. یوتیوبی که فقط با اسم خود عشق
ابدی اومده و با همون شروع کرد به ویو گرفتن و سابسکرایب شدن و این خیلی جالبه. دکور فکر میکنم که 2 مدل برنامه هستش. من 2 مدل ورژن ترکیش رو دیدم، ولی اون یکی دیگر رو دقیقاً توی همین ویلا دیدم. یعنی توی همین ویلا فیلم برداری شده با همین وسایل و هیچ چیزی اصلا تغییر داده نشده، کپی کامله. بعد اومدن سراغ این که گفتن کیو انتخاب کنیم. خب بهتره که انتخاب خیلی خوبی بود خانم صالحی به لحاظ ویو، به خاطر اینکه ایشون پیج میلیونی داره و کافی بود که چند تا تبلیغ کنه، چند تا صحبت و مصاحبه راجبش بکنه و توی پیج خودش بذاره و مردم رو دعوت کنه به دیدن این برنامه. پس میتونیم بگیم که عشق یک طرفه ویو اولیه‌اش رو از پیج خانم صالحی داره میگیره. از طرف اینم که خب خانم صالحی طرفداران خودش رو داشته، محبوبیت‌های خودش رو داشته، ولو اینکه این برنامه باعث میشه چون یه بازیگر داره این کار رو میبره جلو و مجری این برنامه است، کسانی که به عنوان بازیگر یا هنرمند دوستای ایشون هم هستن راغب بشن که این برنامه رو ببینن. حالا شاید به زبون نیارن ولی ببینن. از طرف دیگه ایده بسیار جوان پسندانه‌ایه و اینکه وقتی که جوان‌ها جذب این برنامه میشن میبینن ممکنه که کنار خانواده هاشون بشن و خانواده ها هم به نوعی، مخصوصا خانواده هایی که امروزی و آپدیت هستن، به نوعی با این برنامه همراه بشن. خب اینم خیلی جالب بود. یعنی این از این طرف هم داشت ویوهای خودشون میگرفت. بعد اومد سراغ این که عده سنی حالا بین مثلا دهه 70 و 80 رو انتخاب کرد که خب اینم انتخاب خیلی درستی بود. از لحاظ بصری، از لحاظ طرز فکری میشه گفت چالش بیشتری داره و حتی جذاب‌تره. آوردن دخترایی که به نوعی میشه گفت هیکل خوبی دارن، چهره‌های خوبی دارن و لباس‌های سکسی میپوشن، چون توی ورژن خارجیش و ترکیش هم لباس‌ها از این خیلی بازتره. یعنی من بازم فکر میکنم که یه چیزهایی رو دارن رعایت میکنن، چون اونها بیکینی، من حتی دیدم که تو خیلی از قسمت‌ها با بیکینی و لباس زیر دارن راه میرن. خب این هم به جنبه جذابیت بصری داستان داره اضافه میکنه. تیپ‌های جالبی دارن و قطعاً به لحاظ کاراکتری و به لحاظ ظاهری طرفداران خودشون هم خواهند داشت. یعنی هرچی که بیشتر بگذره، همینجور که بچه‌ها دارن با هم بیشتر آشنا میشن، مخاطبا هم دارن با این بچه‌ها بیشتر آشنا میشن. ببینید من توی این برنامه میخوام اول که دوست دارم نظرتون رو بهم بگید. یعنی بگین که دوست دارید این نقد ادامه پیدا کنه، براتون جالبه، چون احتمالاً یه چالنجایی توی آینده پیش میاد که ما میتونیم که نقدشون کنیم، راجبشون عصبانی باشیم، خوشحال باشیم. ولی من تصمیم گرفتم نقد بدون سوء نیتی باشه. یعنی خالی از هر حسادتی، خالی از هر قضاوتی. به این فکر کنم که خب اینها همشون جوونن و نباید به این فکر کنیم وای اینا دارن روابط رو گسترش میدن، وای اینا دارن فحشا رو. ببین دیگه اگر که ما جوونا، یعنی نسل ماها از نسل مثلا 60 به بعد این حرف رو بزنیم، به نظر من واقعا زشته. به خاطر اینکه چیزیه که حقیقت داره، چیزیه که در جامعه وجود داره. مگر نه اینکه خانه‌های دوستانه دور همی داریم، مگر اینکه نه اینکه چندین تا جوون با هم یه خونه رو میگیرن، دور هم جمع میشن، با هم پارتی میکنن، و یا ازدواج‌های سفیدی که توی خونه با هم زندگی میکنن. پس الان چیزی نیست که بگیم که این برنامه داره فرهنگ و داغون میکنه. الان فرهنگی خیلی خرابه و این اتفاقی توش نمیندازه. از نظر من دلم میخواد در ادامه این برنامه تحلیل شخصیت داشته باشیم با هم و خیلی دوست دارم که شمایی که از مخاطبای قدیمی هستی یا تازه به جمع ما اضافه شدی نظرتو به من بگی. یعنی بگی که شما هم دیدگاهت نسبت به این شخصیت، این مثلا کاراکتر، این نمیدونم ظاهر این خانم یا آقا چیه، و منم قطعا همین کارو خواهم کرد. یعنی میخوام که توی برنامه‌های آینده بچه‌ها رو 2 به 2 با هم دیگه مقایسه کنیم، تیم خانوم‌ها و تیم آقایون، و بعد هم به صورت کاپل با هم دیگه مقایسهشون کنیم، چون اون نیاز داره که کم زمان بگذره و پارتنرها رابطه هاشون صمیمی‌تر بشه و واقعا شبیه پارتنر بشن. الان در حد گزینشن. اما میتونم تا اینجای کار اجرای خانم صالحی رو با هم دیگه نقدش کنیم. اول که به نظر من اصلا خانم صالحی
به درد اجرا نمیخوره. این نظر شخصی من. ما بازیگرای زیادی داریم که مجری هم هستن و اجراها دلنشین و زیباست، اما اجرا به نظر من خیلی باگ داره. اجرای خانم صالحی، اگر که حالا ایشون خودش داره این اجرا رو میکنه یا ازش خواستن به این شکل اجرا کنه، برای من خیلی این اجرای دلنشین و با صلابتی نیست. حالا از لحاظ انتخاب واژه‌ها و نوع صحبت کردن و لحن خانم صالحی هم خیلی ایراد میشه گرفت. جوری دیگه الان همینه که هست دیگه، کاش نمی‌کنه. ببینید اگر که قرار باشه که خانم صالحی نماینده نسل 50 فکر میکنم باشن، یعنی نسل مادرای این بچه ها، اگر قرار باشه که شما هم شبیه این نسل یعنی نسل 80 یا 70 صحبت کنی که خیلی اتفاق بدیه، به خاطر اینکه من به این واقفم هر نسلی باید گویش و کلام خودش رو داشته باشه. یعنی ما نمیتونیم توقع داشته باشیم نسل 80 شبیه نسل 50 صحبت کنه، همینجور که من دوست ندارم نسل 50 و نسل 40 یعنی نسل پدر مادرهای ما شبیه نسل 80 صحبت کنن. اصلا قشنگ نیست. اینجا میتونم بگم که اشتباهی داره رخ میده در راستای فرهنگ سازی. یعنی خانم صالحی باید در کنار این بچه ها پرستیژ کلامی خودش رو حفظ کنه. اوکی، شما باید یک جوری با این بچه ها برخورد کنید که بتونید تسلط داشته باشید، به قول معروف قورتتون ندن نخورنتون، اما استفاده از واژه‌هایی که دور از ادب و شخصیت یک هنرمند، یک بازیگر، مجری و نسل شماست. به نظر من اگر صدای من خانم صالحی میشنوید، من بدون هیچ غرضی به شخصیت دوست داشتنی شما، چون خودم شما رو ندیدم ولی شنیدم که بسیار مهربانید، من دور از هیچ گونه غرض ورزی و خدای نکرده توهینی به شخصیت شما و هنر شما دارم نقدی میکنم بر اجرای شما. و نوع کلام خانم صالحی رو من اصلا نمیپسندم و از یک طرف میدونم که برای جذاب شدن این برنامه و جذب به خصوص خانوم ها، یعنی به نوعی فمینیستی کردن داستان و جذب خانوم ها به این موضوع، کلام ها و رفتارها بسیار مرد ستیزه. ببین من حرفم اینه که این هم نوعی شاید سیاست برنامه است، یعنی که هم خانوم ها رو جذب کنه، هم با این کلام مرد ستیزگانه باعث بشه که آقایون هم بگن کجا جنگه، مثلا فلانه، برن و ببینن و کامنت بذارن و از این حرفا. و چون که ما قرار شخصیت ها رو بالا و پایین ببینیم و ممکنه که جاهایی بسیار شخصیت خانوم ها رو پایین تر و دارای اشتباهات بیشتر از آقایون ببینیم، پس این کلام نباید از ابتدا مرد ستیز یا حتی زن ستیز باشه. چون اگر که مجری این برنامه یک آقا بود و با خانوم ها اینجوری حرف میزد، اونجا دیگه اصلا میدونیم که یه چیز افتضاحی میشد و شاید برنامه اصلا ادامه پیدا نمیکرد. پس بهتره که احترام آدم ها رو با توجه به جنسیتشون و با توجه به ضربه هایی که از اون جنس ما خوردیم صحبت نکن. یعنی من به نظرم هر کسی شخصیتش جدا از جنسیتش برای ما تعیین کننده درجه احترامشه. من میتونم بگم که اصلا با اجرای خانم صالحی اوکی نیستم. اگر سیاسته، اگر سناریو داره، هر چی که هست، من احساس میکنم که اگر قرار باشه این برنامه فصلهای بعدتری داشته باشه و یا ادامه پیدا کنه، بهتره که اجرا قوی تر باشه و نوع دیگه از اجرا رو داشته باشه. توی برنامه‌های آینده دیگه دیدیم حتما هم که برنامه 7 قسمتش پخش شده، 7 قسمتش، و کم و بیش ما هم داریم با کاراکترها آشنا میشیم و قراره که ما هم زودی توی برنامه‌های بعدی نقدش کنیم. یعنی من جدا جدا میام شخصیت‌ها رو برای شما نقدش میکنم. اما برای من کامنت بذارید، بگید که تا اینجای برنامه شما، حالا تا اینجایی که ما راجع بهش صحبت کردیم، راجع به دکور، راجع به اجرای مجری و اینکه آیا یک سوال دارم ازتون،
تا ابتدای کاره. آیا از نظر شما چالنجایی که بین بچه ها اتفاق میفته آیا سناریویی داره یا مقدار بیشتریش خیلی بداهه است و حالا یه سناریویی وارد شده، یا اینکه بچه ها کاملا دارن بداهه رفتار میکنن ولی چالنجایی که وارد کار میشه باعث اون اختلافای بینشون و یا حتی دعواها میشه. به نظرم برای این چند قسمت همینقدر صحبت که کردیم کافی بود، اما در اولین برنامه باید بگم که من اصلا دوست ندارم ادای آدمای روشنفکر رو در بیارم و چون شاید 2 کتاب از اون بچه ها بیشتر خونده باشم بگم که واو من خیلی واوام و اونا آدمای چیپی هن که تو این برنامه دارن شرکت میکنن. اصلا اینجوری نیست. من با تمام وجودم سعی میکنم که خیلی بی‌طرف قضاوتشون کنیم و راجبشون صحبت کنیم و تحلیل شخصیتشون کنیم و در نهایت هم بعد از هر برنامه به این نتیجه برسیم که کجای کار فلان شخصیت ایراد داشته و میتونست بهتر باشه و اگر من بودم مثلا چی کار میکردم. و چرا که نه، یه برنامه فان که سرگرممون میکنه، با آدمای جدیدی آشنامون میکنه و صد البته که یه سری چیزها هم یادمون میده، حتی به کسایی که پارتنرشون رو سالهاست دارن و یا متأهلن. خیلی ممنونم ازتون که همراه همیشگی ما بودین و این که بگم که خیلی ممنونم که پیام‌های زیادی این مدت دادین. ما دلمون میخواد که من و کیارش برنامه‌های خیلی متنوع و خوبی باهاتون داشته باشیم و در کنارش حتما من نقد فیلم و سریال ها رم خواهم داشت. یعنی در آینده در خلال این برنامه هایی هم خواهم داشت که راجع به فیلم و سریال ها قراره صحبت کنیم و حتی شاید راجع به تئاترهای روز. ممنون از همراهیتون. لبتون همیشه خندون باشه. روز بخیر.